سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. به کانال پرژن ریویو خوش اومدین. توی این ویدیو میخوایم درباره دو تا سوژه صحبت بکنیم که هر دوتاش مربوط میشه به نیکا فلاحی امیرروز، که خب همونطور که میدونید الان نیکا فلاحی یکی از بزرگترین یوتیوبرهای کامیونیتی فارسیه و هر کسی که بخواد بر ضد این حرف بزنه حتما داره با غرض صحبت میکنه، چون هم سابسکرایبر خیلی بالایی داره، همین که ویدیوهایی که به صورت دیلی میذاره ویو خیلی خوبی میگیرن. یکی از این سوژه مربوط میشه به اپلیکیشن ترز که فکر میکنم این روزا همه دیگه خیلی دارن میشنون ازش و توی اینستاگرام هم خیلی استوری میذارن کسایی که حالا یه پست اونجا میکنن استوریش هم میکنن و مثل هر اپلیکیشن دیگه ای که شروع به کار میکنه، البته از نظر من نمیتونه جلوی توییتر دووم بیاره و به زودی یه حالت مرده ای میگیره و کسی دیگه توش فعالیت نمیکنه، اما به هر حال الان که اولشه و شروع شده همه میخوان توش خودشونو به یه نحوی بکشن بالا و طبیعی هم هست که حاشیه های مختلفی توش ایجاد بشه. یکی از این حاشیه هایی که به وجود اومد و خیلی سر و صدا کرد توی صفحه ترتز کیمیا بود، کیمیا خواننده. اینجوری شروع شد که کیمیا اومد گفت که امیدوارم بلاگرایی که تو اینستاگرام هستن و خیلی رو مخن و اینا پانشن دوباره بیان اینجا بخوان همون کارا رو بکنن، که خب با توجه به اینکه این اپلیکیشن تازه راه افتاده خیلی ها این پست بهشون پیشنهاد شد و دیدنش، خیلی از بلاگرها مثل نیکا فلاحی امیرروز و خیلی های دیگه اومدن واکنش نشون دادن و جنجال زیادی به پا شد. همونطور که اگه ویدیو کانال رو هم دیده باشید، کیمیا این مدت خیلی جنجال به پا کرده، حالا نه تنها با بلاگرها بلکه با خواننده ها مثل سارن و اینفلوئنسرها مثل نگین فارسی که قبلا با همدیگه دوستم بودن، یه جنجالی به پا کرد که خب اینا هیچ کدومم نتیجه نداد و آهنگی هم که داد اصلا آهنگ موفقی نبود و نتونست ویو آنچنانی بگیره. سوژه دوم هم که میخوایم راجبش صحبت بکنیم در رابطه با رابطه دوست پسر دوست دختری نیکا فلاحی امیرروزه، که احساس میکنم خیلی دارن از این موضوع سوء استفاده میکنن. اگه یادتون باشه یه ویدیو خود من ساختم که اینا اومدن، فکر میکنم همون فروردین بود، نزدیکای 13 به در بود، که اومدن گفتن ازدواج کردیم و بعد مربوطش کردن به دروغ 13، گفتن دروغ و اینجور حرفا، و خیلی هم دو نفری با هم دیگه دوست میشن و جدا میشن و حتی وقتی جدا هم میشن انگار باز با هم دیگه زندگی میکنن و خلاصه یه چیز خیلی عجیب غریبیه که از دل این حاشیه هم خیلی کانتنت بیرون میکشن، کانتنت های عجیب و غریب، که اونم میخوام یه مقدار راجع به صحبت بکنیم. همونطور که میدونید نیکا فلاحی با دنیا جنبختم به نظر میاد که شروع کرده و میخواد یه سری ویدیو و همکاری داشته باشه، اونم بررسی میکنیم. بس حتما این ویدیو رو تا آخر ببین. اگر هنوز کانال رو هم سابسکرایب نکردید لطفا این کارو بکنید و زنگوله کنارش هم بزنید که از ویدیوهای جدیدی که میاد باخبر بشید. همونطور که گفتم این روزا خیلی ها دارن توی ترز عضو میشن، میشه گفت هر کسی که اینستاگرام داره یه جوری وارد ترز هم شده و یه مقدار فعالیت هم میکنه، چون این چیز نوپایه و همه میخوان خودشون رو توش بکشن بالا. و یکی از کسایی که اومد یه پست جنجالی گذاشت، میگم جنجالی دیگه هم زیاد بوده این مدت توی ترز، ولی یکی از جنجالی تریناش پستی بود که کیمیا گذاشت و نوشت از ته دلم امیدوارم بلاگر دوزاریای ایران پاشون به اینجا باز نشه. پی نوشت الان یادم اومد پاشون باز نمیشه، چون اینجا نمیتونم پول مفت تبلیغ در بیارن، که خب این به اندازه کافی این پست خودش مسخره هست. یعنی یه چیزی که اینستاگرام زده و به کسایی که تو اینستاگرام کار میکنه، حالا یه جورایی میگن بلاگر اینفلوئنسر، و قطعا اینجا هم میان و اینستاگرام اصلا اینو زده که بلاگرها و اینفلوئنسرهاش بیان اینجا این اپلیکیشن هم رونق بگیره دیگه. و حالا کیمیا نمیدونم، کیمیایی که نه مارک زاکربرگ نه هیچ کس دیگه و صاحب این اپلیکیشن هم نیست، چجوری میاد یه همچین حرف بزرگی میزنه و یه قشری که اصلا میگم یه اسمی دارن، یعنی اون شغلشون یه اسمی داره و تو اینستاگرام کار میکنن و همشون میگه که پانشن بیان اینجا. از اون جایی که این اپلیکیشن هم تازه راه افتاده، خیلی جالبه که اگه نگاه بکنید توی حالا همین قسمت بایوی اپلیکیشن ترزش هم لینک رادیو جوانو گذاشته، که اینم خیلی جالبه که خودش میاد توی اپلیکیشن دیگه مثلا یه لینک حالا یه اپلیکیشن ایرانی رو میذاره که کلی هم پشتش حرفه، اینم در نوع خودش خیلی جالبه. چون حالا این اپلیکیشن تازه هم راه افتاده پستاش زیاد ریکامند میشه، یعنی کسایی که حتی فالوور آنچنانی هم ندارن پستاشون ریکامند میشه به بقیه، همین باعث شد که خیلی از بلاگرها و اینفلوئنسرها پاشن بیان جواب بدن به این پستی که گذاشته، یا حالا اسمش هر چیز دیگه ای که بذاریم، نمیدونم دقیقاً تو ترز میخوام بهش چی بگن، پست میگن یا چیز دیگه ای. یکی از اون کسا پردیس فاطمی بود که شاید خیلی‌ها بشناسن، اومد نوشت که دختر زیبا و کیمیا جان عزیزتر، شما رو تو اکسپلور دیدم، خوش صدا ما بلاگرا رو دور ننداز، میدونی چقدر داو اسمشای که ما بلاگرا با موزیکا میسازیم تو شنیده شدن موزیکا کمک میکنه، که دقیقاً این حرفم خیلی درسته، یعنی نه بلاگرا و اینفلوئنسرای ایرانی کار ندارم، توی دنیا همین جوریه.
خیلی کسایی که تو تیک تاک، اینستاگرام یه چیزی میسازن باعث شنیده شدن اون موزیک میشن و دلیلی که کیمیا اینم درک نمیکنه اینه که اصلا موزیکا شنیده نمیشه. و در ادامه گفته میدونی همین تبلیغات چقدر به فروشنده و غیره برای فروش خدمات و محصولاش کمک میکنه. میدونی همین تبلیغ ما به خود مخاطب کمک میکنه که چه چیزی که لازم داشته پیدا کنه و بتونه تهیه کنه. ما بیننده های پیجامون رو چشمامون میذاریم، چون هر چی داریم اول به خاطر خدا، دوم به لطف فالوورامونه، یکم مهربونتر. که فکر میکنم خیلی جواب منطقی بود و این مدت خیلی بیمنطقی از کیمیا دیدیم، همه رو میشینه میزنه به راحتی با وجود اینکه خودش خیلی کامنت هیت داره توی همون اینستاگرام. اگه برید زیر پستایی که مثلا خوانندگی میکنه رو ببینید، تقریبا تمام کامنت ها هیته. یکی از بلاگرها و اینفلوئنسرهای دیگه ای هم که اومد واکنششون داد امین روز بود، که اومد نوشت با قسمت پول مفتش موافق نبودم. اینکه از ته دلتم امیدوار میشی نشون دهنده نگرانیت از اینه که ارزش یه بلاگر دوزاری ازت بیشتره، که این کامل منطقیه. یعنی شما از هر کسی که بهش هیت میدین دلیلش اینه که خب احساس خطر میکنید نسبت بهش و فهم میکنید که اون حالا مثلا میتونه موفق تر از شما باشه یا هر چیز دیگه ای، و به خاطر همینه که میرید میزنیش. وگرنه بلاگر کاری ندارن حالا پولم مفتم در بیارن، کیمیا صاحب اینستاگرام و ترزه که بخواد بیاد جلوشو بگیره، نه هیچ چیز دیگه ای. و من اصلا موافق نیستم با کسایی که اینجوری میان جو میدن. حالا خودش 4 تا آهنگ غریه خیلی بدجور خونده که همم طبق نظرسنجیایی که توی همین کانال خودم هم گذاشتم، توی هر درامایی که بوده حقو به طرف مقابل دادن. من خیلی حالا فن و طرفدار امیرروز و نیکو فلاحی هم نیستم، ولی این حرف خیلی حرف غیر منطقیه و به خاطر همین من ساید مخالف کیمیا رو طرفش رو میگیرم. در ادامه نوشته که قصد ناراحت کننده اینه که اسم بلاگر رو سعی داری خراب کنی، ولی ما هیچ وقت به متن آهنگات ایرادی نگرفتیم عزیز. فکر نمی‌کنم محتوای کلیدی توش باشه، هر کسی به اندازه خودش در تلاشه. که خیلی جوابای منطقی اومدن بهش دادن، یعنی توی این مدل حرفی که زده اونم حالا کیمیا مثلا چه میدونم الان بریتنی، دمیلوواتو، سلنا گومز، اینا هیچ کدومشون مطمئن باشه تو ترز نمیان بگن که بلاگر و اینفلوئنسر رو پاشن بیان اینجا که پول مفتر بیان. ولی خواننده در این صد بخواد یه ادعایی به این بزرگی بکنه، خب قطعاً واکنش منفی خیلی میگیره دیگه. سوژه دومی که میخوایم توی این ویدیو بررسیش بکنیم در رابطه با رابطه دوست پسر دوست دختری نیکو فلاحی امیرروزه. همونطور که میدونید خیلی با این رابطه بازی میکنن، یه بار ازدواج میکنن، یه بار جدا میشن، یه بار میان تو رابطه، یه بار قهر میکنن و چیزهای مختلف. نکته ای که هست اینه که ما نمونه های اینجوری خیلی داشتیم، نمونه های موفق هم یکیش فکر میکنم پویان مختاری و نیلی افشار باشه که خب خیلی این کارو انجام میدادن. اما نکته ای که وجود داشت این بود که اونا وقتی این کارو میکردن واقعا اتفاق میافتاد، یعنی به دلیل لایف استایلی که داشتن مثلا نیلی قهر میکرد از خونه میذاش میرفت، حالا پویان همونو کانتنت میکرد و خیلی هم جواب میداد و این کارم خیلی زیاد انجام داده بودن. اما به دروغ نمیومدن بگن که مثلا ما ازدواج کردیم، در صورتی که خودشون بدونن مراسم ازدواج ساختگیه. ولی نیکو فلاحی همین روز احساسی که من دارم اینه که دارن خیلی این کارو انجام میدن. حالا برای اثباتش هم میخوایم چند تا استوری که نیکو فلاحی همین مدت اخیر گذاشته رو با هم دیگه ببینیم و بهش ریاکشن بریم. نه بچه ها الان ریل ندارم و یه چیزی که الان خواستم بگم این که کل کوشن باکس الان اسم 20 تا آدم مختلف شده. بچه سوالتون توی سوالی که میپرسین اسم شخصای دیگر رو نیارید، چون که اونا شاید دوست داشته باشن من توی استوریام مثلا اسمشون باشه و اینا، من مشکلی ندارم، ولی خب من باید احترام بذارم، شاید اونا دوست ندارم. بنابراین یا مثلا یه جوری دیگه بپرسید یا مثلا اسم شخص نگید. نکته ای که وجود داره اینه که خب وقتی یه نفر میگه که رل نداره و دیگه وارد رابطه نیست با کسی، منطقا نباید اون فرد قبلی که میشه اکسش دیگه تو خونهش باشه. یعنی یه چیز بدیهیه، یعنی حتی اگه کسی میخواد نقشم بازی کنه، بعد توی نقشش که میخواد بازی کنه این رعایت بکنه. نمیشه بگی که توی رابطه نیستم و بعد حالا اون کسی که باش تو رابطه نیستی تو خونت دیده بشه. شاید. اما اتفاقی که میفته، حالا من اون استوری رو فهم کنم الان نداشته باشم که با هم دیگه بخوایم ببینیم، توی ادامه همون استوریاش یه جا میان در رابطه با امیرروز ازش میپرسن و خب نگاه میکنه به اون سمت خونه و میگه امیر بیا، پا میشه میاد جلو دوربین. یعنی بعد از این که میگه رل ندارم، توی استوری بعدیش یه دفعه امیرروز رو صدا میزنه و امیر میاد توی ویدیو. این خب تابلو نشون میده که داره با این سوژه بازی میشه و قبلا هم نمونه های اینو زیاد انجام داده. مثلا همون ازدواجی که کردم و بعد گفتن کامل دروغه، یه جوری هم نقش بازی میکردن که همه باورش بکنن و بعد میگفتن چجوری باور کردید، خیلی تابلو بوده که دروغ باشه. و کامل مشخصه که ساختگی این کارو میکنن، یعنی لایف استایلشون حتی اینجوری نیست که با هم دیگه قرم بکنن، کامل میان میگن که حالا یه تایم با هم دیگه نباشیم یا تایم با هم دیگه باشیم
و این کار درستی نیست. یعنی در ادامه اون پاسخ منطقی که امیرروز اومده بود به کیمیا داده بود ترس، این کارشون خیلی غیر منطقیه و همین باعث میشه که شاید خیلیام بهشون گیر بدن. الان توی تصویر دارید میبینید یه عکسی که نیکا فلاحی با دنیا گرفته که نشون میده میخوام با هم دیگه حالا یه فعالیتی داشته باشم به این نحوی و امیرروز هم اونجا دوباره هست. آقا چجوری ممکنه که دو نفر با همدیگه قطع رابطه کرده باشن، رل همدیگه نباشن، بعد یه دفعه با همدیگه همه جا برن تو خونش باشه؟ این کار غیر منطقیه که کامل نشون میده برای کانتنت سازی داره انجام میشه و من خودم اصلا با این موافق نیستم. یعنی واقعی دو نفر با همدیگه زیاد قهر بکنن و اینو تبدیل به کانتنت بکنن اوکیه، ولی اینکه قهر نکرده باشن بگن قهر کردیم، این دیگه خیلی روی مخ میره. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. حتما نظرتون رو در رابطه با این کانتنت هایی که نیکا فلاحی امیرروز میسازن و همینطور درگیری که بین کیمیا و بلاگرها به وجود اومده توی کامنت ها بگین، به اینکه توی هر کدوم از این موردا حق و به کدوم سمت میدین. اگه ویدیو رو هم دوست داشتید لطفا لایکش بکنید.